اگر فرصت ها رو غنیمت نشماریم هم زود پیر میشیم، هم زود مریض میشیم، هم زود ناتوان میشیم، هم زود عاجز میشیم، هم زود میمیریم. اینهایی که گفتم تو این آخر الزمان زود صورت میگیره، هم مردن، هم مریض شدن، هم پیر شدن، هم عاجز شدن. نگاه نکنید چقدر طب پیشرفت کرده. امروز بیماری با پیشرفت طب بیشتر شده. نگاه نکنید امروز چقدر مال و ثروت و معادن خودشو نشون داده. کمبودها بیشتر احساس می شود. نگاه نکنید که وسایل ارتباط جمعی و ارتباطاتی چقدر زیاد شده و سریع شده. قبلا یک چارپایی بود ولی مردم صله رحم بیشتر میکردن. امروز دو تا همسایه دیوار به دیوار وقت ندارن به زیارت همدیگر بروند. گرچه شهرهای با مسافت طولانی با ماشینهای خوب مثل همسایه دیوار به دیوار شده. ما در آخر الزمان قرار داریم. ایمانم در آخر الزمان اگر ایمان ضعیفی هم باشه مثل ایمان من بازم به درد میخوره، چون در آخر الزمان ایمان کمیاب چون در آخر الزمان ایمان کمیاب می شود، مال زیاد می شود، ظلم زیاد می شود، زرق و برق دنیا زیاد می شود، خوبی کم می شود، محبت کم می شود، گذشت کم می شود. حاضر نیستیم همدیگر رو ببخشیم با یک اشتباه کوچک، ولی حاضر هستیم آبروی همدیگر رو ببریم با یک اشتباه کوچک. ولی از خدا انتظار داریم که با اشتباه بزرگ بازم ما رو بپوشاند. خودمون حاضر نیستیم یک اشتباه کوچک رو از برادرمون بپوشانیم. چقدر ما نیاز به روز جمعه داریم، چقدر ما نیاز به خانه خدا داریم. تو خانه هامون کنار زن و بچه‌مون امکانات فراهم، احساس امنیت نداریم. خوابهای عجیب و غریب میبینیم، کابوس میبینیم. اینجا محل آرامش هست. الا بذکر الله تطمئن القلوب. چه روز مبارکیه، چه محل مبارکیه، چه جمع مبارکیه. جلسه خیلی آزاده، هر کسی دوست داره میتونه بره. هر کسی گشنشه، مهمان داره، وعده داره، اجباری نیست. خدایا چقدر از تو تشکر بکنیم که نماز 5 وقت قرار دادی که ما با همدیگه پشت نکنیم. اگر 2 تا مسلمان به همدیگه پشت کرد، از این نماز تا این نماز فکر بکنه تو نماز بعدی کمر شیطان رو خورد بکنه، به برادرش سلام بکنه. اگر طول هفته نتونست مشکلش حل بکنه، حداقل روز جمعه، روز عید دیگه، اونجا به هم دیگر سلام بکنن. روز عید، مناسبت های مختلف،